سلام، خوش اومدید به بخریم یا نخریم یا قبل از خرید بازی ترک تو یومی. اگه حالا یومیش یا یومیه درست گفته باشم. بازی ترک تو یومی بازی سیاه‌سفید ایندی جدیدیه که نامش سر زبان ها افتاده. اما چرا؟ چون روی گیم پس اومده. خب خیلی بازیش کردن و محبوب شد توی این دوران هول و هوشن. چند هفته‌ای ریویو های مختلف، خبرهای مختلف، حرف زدن‌های مختلف، واکتورهای مختلف توی اکثر کانال داریم ازش می‌بینیم و حالا ترک تو یومی اینجاست تا ببینیم باید بخریمش یا نخریم و یه قبل از خرید یه سری گیم پلی بهتون نشون بدیم که آیا میتونه شما رو جذب کنه که برید بخریدش یا نه. بازی همونطور که گفتم یه بازی ایندیه، سیاه و سفید، کاملا دیالوگ ها کاملا ژاپنیه و بریم ببینیم که ترک تو یومی چه کار کرده. خب میگه برگشتیم به قسمت دیگه از بیفور یو بای که قراره یه سری گیم پلی و انتظاراتی که از بازی ترک تو یومی داریم و بهتون بدم. من جک بالدویم، من آریدم. میگه خیلی گذشته از قبلی که داشتیم. قراره به ترک تو یومی یه نگاهی بندازیم. I've been playing this. I'm 2 playthroughs in. This is a game now available on PC, Xbox, on Game Pass 2 and PlayStation platforms. همونجور که گفت بازی در دسترس روی کنسول ها، کنسول ایکس باکس، پلی استیشن و همینجور پی سی که قیمت $20 بیشتر نداره و روی ایکس باکس هم که روی گیم پس هستش. $20. It's not a super lengthy experience, but it's a cinematic, beautiful, cool, stylized one. آره میگه خیلی شاید بازی اونجوری نباشه ولی یک بازی سینماتیک خیلی خفنه. ولی یک گیم پلی خیلی ناامید کننده ای داره. خب میگه این چیزی که دارید میبینید نسخه پی سی شه که دارید میبینید. یه بازی 2.5D مثل بازی مثل Little Nightmares, Inside و اینهایی که اخیراً داشتیم. Fairly linearly with occasional optional routes and secret areas and no story spoilers, but the general setup here is you're playing as میگه اسپویل خاصی نیست ولی شما دارید هیریک رو بازی میکنید که یه واقعی واسش اتفاق میفته و goes on an adventure that quickly descends into like complete madness. و میره به یه ماجراجویی که بعد سامورایی بشه و به یه خشم تمام عیار چیز میشه و تبدیل میشه و یه همچین چیزی. Now the story embraces some classical Japanese folklore and frankly it's pretty simple but also pretty interesting. میگه گیم پلیش ساده است ولی در واقع جالبه، هیجان انگیزه. The questions it gently pokes at like the clash of duty, honor, love and just survival are pretty cool. آره میگه سروایوال بودنش، اون وظیفه دونستنش، اون آنر داشتنش، چی میگم، وجدان داشتنش، همچین چیزی که سامورایی ها دارن. توی گست آف تسوشیما مثلا دیدیم بحث سر آنر خیلی بود. It's all presented extremely well. It's really fun. آره میگه و اینا رو خیلی خوب بهتون جلوه میده. Walk or run through all these incredibly detailed environments. میتونید وارد این محیط‌های بسیار جزئیات بشید. Whether the camera is up close or all the way zoomed out, the graphics on display here are really impressive and detailed. میگه گرافیکش خیلی خوبه. I didn't really have any technical issues. میگه خیلی هم اشکالات تکنیکی نداره در واقع. Go hand in hand with the style here. Black and white film grain that actually looks really damn good. ولی میگه که بیاین با در واقع این جلوه‌ای که داره میده، این سیاه سفید بودنش شروع کنیم که میگه انتی خیلی خوبه. It doesn't just feel like a cool filter. It feels like an integral part of the visual design and graphics. میگه مثل یک در واقع یه فیلتر بلک اند وایت مثلا فقط انداخته باشی روی اون حالا چیزی که ساختن نبوده، یه قشنگ معلومه که روش کار شده و مخصوص خودش ساخته شده. Game uses light and dark coupled with the cool camera perspectives is straight up really incredible to look at and play through. And if you like this type of stuff, it makes for a really fun experience. میگه اگه از اینجور چیزا دوست دارین خیلی چیز باحالی میتونه واسهتون باشه. Yeah, I guess the game is technically just kind of ushering you from left to right to see some cool. میگه اگه بخوایم خلاصش بگیم در واقع بازی اینجوری میشه که از راست به چپ برین تا چیزای خیلی خفن رو ببینین. But
there are plenty of other great games that do this well. بعد میگه خب بازی‌های خیلی بزرگی دیگه هم هستن که دارن این کار رو انجام میدن. لیمبو، لیتل نایتمرز. آره میگه یه بازی واسه این بازیایی هست و دیدیم که لیتل نایتمرز دو ترکون موقعی که اومد، حالا ترک تو یومی داره یه جورایی کار لیتل نایتمرز رو انجام میده. البته میگه ترک تو یومی تقریبا میتونیم بگیم که یک نمونه از اون بازی های حالا مثل لیتل نایتمرز، مثل اینساید، مثل لیمبو تور هست، ولی تقریبا عالی. کاتسینا خوبن. آره میگه اندیش هم دوستش هم اینا. میگه موزیکش رو دوست داشتم، این سینماتیک بودنش و اینجور چیزا رو دوست داشتم. یه خیلی هم زمانش چیز نیست. اولین باری که بازیش کردم 400 خورده ای ازم گرفت. آره اما میگه من خیلی افتضاح بودم تو بازی کردنش. اگه خب پرو گیمر باشید، خیلی خفن باشید تو بازی کردن دیگه، خب قطعا زمانی کمتر میشه. ولی میگه 4 تا دیفیکالتی هم داره. خب میگه که این در واقع این بازی دو روی سکه داره، یه پشت داره یه رو داره. که چجوری میشه؟ میگه روی بد کار اونجاییه که وقتی مبارزاتش میاد وسط که واقعا ناامید کننده به نظر میرسه توی اون بخش. آره میگه یه چیز بیسیک پری کردن، بلاک کردن، لایت اتک، هیوی اتک. میگه یه دکمه هم وجود داره که حالا بسته به کنترلر یا کیبورد یا هر چی که بازی میکنید که در واقع میتونه دوربینشو واسه چیز کنه، یعنی مثلا از اون زاویه نشون بده یا از این زاویه نشون بده. Using the environment to your advantage, like slicing a trap to kill some enemies, but that's few and far between. It's all structured fairly well, at least. Like as you progress and explore, your moveset builds, and having more moves and combos and capabilities does help the combat out. یا واسه هر چیزی جلوتر میرین یه سری قابلیت اضافه میشه، بهتر میکنه کامبتتونو. ولی a little bit, you know, some cool stun combos, setting you up for a cool finisher animation. آره میگه یه فینیشر انیمیشن های خوبی داره. Important moves you shouldn't miss, like the ability to block people attacking from behind you automatically. You also progressively unlock a couple of ranged weapons, and exploring finds you extra ammo and carry capacity increases, as well as finding items that increase your health. یه اگر چیزایی جمع کنین هلفتون رو میتونید بالا و اینها. یه نکته هم گفتش که دوربینش خودش نمیدونم گفت اتوماتیک کار نمیکنه یا میکنه، درست متوجه نشدم، اما اگه دشمنتون پشت باشه خودش بلاک میکنه، مثل این که میگه اینا چیزای ساده ای بودن که ولی خب کار میکنن، خوبن. میگه کامبوهاش واسه یه بازی معمولی یه چیز اوکیه. Pulling it off is not. Something about the combat timing doesn't feel quite right. It's like something is undercooked here. It's hard to describe. میگه اما موقع مبارزاتش یه جوریه، یه انگار نپخته شده است، انگار کامل نشده است و یه ذره سخته که بخوایم توضیحش بدیم. It's floaty and chunky at the same time. Sometimes attack animations are really stilted and slow with how they chain together. میگه بعضی وقت خیلی آهسته و چیز میرن کامبوها، ضربه شمشیر. Awkwardly transition, and the timings and indicators are all off. Now, I love a challenging game, and this game does have some challenging good moments. یه سری موقعیت چالنجینگ هم داره. Combat input timings and a really finicky perfect parry to strike that just feels so unsatisfying and then ultimately repetitive because a lot of it boils down to the same thing. بعد میگه بعضی مدت تکراری میشه دیگه، اون حس رو نداره. Few enemy types and each has like a repetitious pattern where you parry at the right time and use a certain attack. آره میگه و در واقع هر چیزی رو ترمین این میشه که اوکی اینجا پری کن و حالا اون فلان اتک رو بزن. Cutting them down quickly. It gets old
fast. And I think part of the reason is because what I described before, none of it feels quite right. And most of the time, it's just not satisfying and kind of a buzzkill to everything else going on. There are moments, of course, like, and that's where you can see the potential, which almost makes it more painful. You know, sometimes a really well-placed encounter with enemy placements, 2 perfect strikes to a finisher, you know, when it's good, it feels good. But most of the time, it just felt kind of flawed and annoying. میگه اما چیزش رو داره، پتانسیلش رو داره، اگه بیشتر روش مثلا وقت میذاشتن که بسازن، تیکرات خواهم اضافه میکنم. اما میگه پتانسیلش رو داره. چرا؟ چون بعضی وقتا اینه که فینیشرها عالی ان، لحظات احساسی خفن سینماتیک اون شمشیر سامورایی که میزنی، اما در کل در واقع بخوای ببینی بعضی جا به هم ریخته است، بیشتری موقع اونجوری میشه و خیلی گیم پلی راضی کننده ای رو بهتون نمیده. For lack of a better phrase. And really, the more I learned new move sets and then practiced them and figured them out, the more I found myself just wishing for stronger gameplay overall. میگه هر چی بیشتر یاد گرفتم که چجوری باید مبارزه کنم توی بازی هاش. یعنی وقتی که مرفرض میگه وقتی میگه مثلا در دایره مثلث رو همزمان با هم بزنن، خب اینا رو هر چی بیشتر یاد گرفتم، توی حافظم به قولی جا گرفت که باید چی کار کنم. بیشتر به این پی بردم که خیلی گیم پلیش ضعیفه، باید قوی تر می بود. Better inputs, better timings, more interesting enemy types. It kind of bummed me out, especially because like the finishers can be really satisfying in conjunction with all the cool style. You know, everything is brutal and gory, and it's amplified by those cool locations and the visual effects. And I don't think it's like an, oh, you know, you don't get it, you're just bad at the game type of thing. آره میگه خب قطعا هم اینجوری نیست که بیاین منو مثلا مسخره کنید که نه تو به بازی بدی و بازی گیم پلیش فلانه و اوکی و اینا. من جک بالدین رو خودش خیلی قبلش دارم و میگه که نه، بازی واقعا توی بخش گیم پلیش مشکل داره. این نیست که من بازی کنه بدی هم تو بازی کنه خوبی. It just doesn't feel quite right. میگه خیلی گیم پلی درستی نداره. Even playing on the harder difficulties, I picked up on a bit more nuance to some of it all, but it didn't really. میگه هرچند اگر هم که دیفیکالتی رو تغییر بدی، من یه ذره حس تغییر رو توی بعضی مواقع حس کردم که حالا مثلا گیم پلی یه نمه بهتر بشه، ولی در کل بازم همونه. میگه شاید این فقط نظر منه، شاید این نظر شما نیست، شاید به نظر شما گیم پلیش اوکیه، همه چیش اوکیه. I'm going by feel here. This is just my opinion. میگه این فقط نظر منه. I think it says a lot about the rest of the game though. The style, the coolness, the structure, the pacing, the experience, all of that is great if you like this genre. And میگه همه چیز، ولی اگه در کل بخوایم نگاه کنیم خیلی چیز خفن اوکیه اگه این سبک رو دوست داشته باشین. سبکش به نظر من سبک جالبیه، سبک حالا نمیدونم اسمشو چی میذارن، اما دوربین حالا 2.5D اگه بخوایم بهش بگیم. و منم این سبک رو دوست دارم. بازی لیتل نایتمیرز رو خیلی دوست داشتم. این هم تقریبا اومده همون سبک و حالا با سامورایی که بعد از لذت بردن از گوست افتاده اومدیم حالا ترک تو یومی رو بازی کنیم. قطعا خب گفتم گیم پلیش اون چیز خفن بزرگی نیست، استودیو ایندی ساختهش، بازی اوکیه، ولی خیلی هم دیگه انتظارتون نباید اونقدر ببرید رو صف. $20 هم که خب قیمتشه. Sort of, not completely though, but sort of makes up for the stumbles in combat enough where I think you should still check it out if you like these types of میگه games. بعضی وقتا هم در گیم پلیش گم میزنید، اما اگه این نوع بازی‌ها رو دوست دارید حتما به چکش کنید. The stakes aren't super high and I'd like to see what else this developer can cook up with this style. Now میگه و دوست دارم که بیشتر ببینم که قراره در واقع دیولپر بازی در آینده چه چیزهایی از این سمت به همون تحویل بده. Style of Ghost of Tsushima, if you haven't been exposed to too many things like that and you wanted a game to go even more into that style, that vibe, if you like this type of classical Japanese stuff, then yeah man, it hits all the right notes there. خب میگه که اگه گوست اف تسوشیما رو دوست داشتید، اون انرژی، اون وایبزی که بهتون میده رو باش حال کردید، خیلی رفتید توی اون محیط گوست اف تسوشیما، احتمالاً این هم بهتون میتونه حال بده. I've gone a long time without using the corny overused reviewer phrase. It's a mixed bag, but like hey man, this is a mixed bag. But again,
It's just my opinion. The combat thing is really a matter of feel. So it might click with you more, or you might not be like me where you don't think all the cool style and story is worth it. But that's where we're at here. We've been playing a review copy, and that's the gist of Trek To Yomi. But it is out today, so we want to hear from you guys in the comments, because this is a before you buy. We give you pros, cons, and some personal opinion, so let us know yours. If you jumped into this game day one, if you were intrigued by the style, we'd love to know what you think, but really, the combat. What's your feeling on the میگه نظر شما راجبه بازیش، راجبه گیم پلیش چیه؟ توی حالا شما هم بگید توی کامنت ها، بگید که نظرتون اگه بازی ترک تو یومی رو بازی کردید نظرتون راجبش چیه. من راجبش از وقتی که خبرش در واقع اومد که ترک تو یومی یه دفعه کشید بالا و چیز شد و اینا محبوب شد، به خاطر گیم پس هم بودش. خب خیلی بازیش کردن روی گیم پس و من تو فکر اینم که بازیش کنم. هم به قول حالا جیک چیزای خفنی داره، سینماتیکای باحالی داره، گیم پلیش حالا به نظرش ممکنه اونقدر خوب نباشه. به نظر من چیزی هم که انتظار میره خب قطعا نیست، قرار نیست که اون بازی خیلی خفن بزرگ باشه ترک تو یومی، ولی بازی که به نظر من ارزش یک بار بازی کردن رو میتونه داشته باشه. گیم پلیش هم که گفت باشه 4 ساعت و 20 دقیقه 30 دقیقه اینطور خودش بازی کرده بود. البته گفتش اگه پرو گیمر باشید احتمالاً توی زمان کمتری چیز میکنید، که من اکثر ویدیوشو توی اینترنت دیدم اولش 3 ساعت و نیم 3 ساعت و 40 دقیقه اینا بازی تموم کرده بودن. و نظرتون رو بگید که نظرتون راجع به ترک تو یومی چیه؟ بازی رو خریدین، بازی کردین، چیزی ازش دیدین؟ آیا به نظرتون این سمت از بازی میتونه جذاب باشه یا نه چیزی که بعید میدونم، نمیدونم که بازی بدی باشه. فکر می‌کنم بازی قطعا ارزش خرید رو داشته باشه. همونجوری که جیک هم راجبش حرف زد، تنها نقطه ضعفی که جیک بالدینو ازش گرفت در کانال گیم برانکس این بودش که در واقع گیم پلیش مشکل داره. گیم پلیش میتونه بهتر باشه. وقتی بیشتر گیم پلیش یاد میگیرم به این فکر میافتم که گیم پلیش ضعیفه، گیم پلیش خیلی جلوشه قوی تر باشه، ولی از لحاظ سینماتیکی، گرافیکی، جزئیات همه چیز خفنه. اما گیم پلیشه که یه ذره شما رو ناامید میکنه، هرچند که اگه گیم پلی بهتری داشت میتونه بازی خیلی بهتری بشه. خلاصه نظر جیک راجبش این بود. تنها اشکالی که گرفت واقعا همین بود دیگه، از همه چیز تعریف کرد، همه چیز خفنه و داستان هم که این سبک از بازی داستان چیزی ندارن دیگه. اگه مثلا نگاه بکنیم داستان روی زیرپوستی بهتون میرسونن. فکر هم نمی کنم ترک تو یومی داستان اونقدر خفنی رو داشته باشه. یه داستان ملوی احتمالاً قرار اونزی باشه، ولی اینکه چجوریه چجوری نیست حالا توی اون 40 دقیقه ابتدایی که قرار با هم دیگه در آینده بررسی بکنیم، احتمالاً بعد از این ویدیو آپلود بشه میبینیم که آیا ترک تو یومی میتونه بازی مناسب شما باشه یا نه. ممنون که تا آخر این ویدیو هم همراه بودید. کانال آف گیم رو میتونید در شبکه‌های اجتماعی توییتر، اینستاگرام و یوتیوب دنبال کنید و ببینید و تماشا کنید. دمتون گرم. تا ویدیو دیگه از کانال آف گیم. بدیم.